رسید مژده که آمد بهار و سبزه دمید، وظیفه گر برسد مصرفش گل است و نبید. صفیر مرغ برآمد بط شراب کجاست، فغان فتاد به بلبل نقاب گل که کشید. ز میوه های بهشتی چه ذوق دریابد، هر آن که سیب زنخدان شاهدی نگزید. مکن ز غصه شکایت که در طریق طلب، به راحتی نرسید آن که زحمتی نکشید. ز روی ساقی مهوش گلی بچین امروز، که گرد عارض بستان خط بنفشه دمید. چنان کرشمه ساقی دلم ز دست ببرد، که با کسی دگرم نیست برگ گفت و شنید. من این مرقع رنگین چو گل بخواهم سوخت، که پیر باد فروشش به جرعه‌ای نخرید. بهار می‌گذرد دادگسترا دریاب، که رفت موسم و حافظ هنوز می نچشید.